به نام خدا، سلام بر شما و برنامه نگرش خوش آمدید. امروز 21مین نشست پروژه وزرای پروژه اتوپی در ارگ ریاست جمهوری برگزار شد. در این نشست نمایندگان ترکمنستان، افغانستان، پاکستان و هندوستان اشتراک کردند. گفته می شود که در این پروژه حدود 11 میلیارد دلار هزینه خواهد برداشت. پیرامون این بحث داریم. من مصطفی فیضی هستم، مهمانان من در استودیو آقای هاشم رسولی، مسئول روابط عامه اتاقهای تجارت، محمد عظیم محسنی، عضو مجلس نمایندگان، و فرشید حکیمیار، کارشناس روابط بین الملل. مهمانان گرامی، سلام و برنامه ما خوش آمدید. آقای رسولی، میخوایم بحث با شما آغاز کنیم. دقیقا بالای اهمیت این پروژه تاپی بهم، بر افغانستان چه اهمیت دارد از لحاظ اقتصادی؟ خب، بعد سلام خدمت شما بینندگان گرامی و مهمانان بینهایت عزیز. پروژه تاپی یکی از بزرگترین پروژه های منطقوی است در آسیا، که یک یا بخشی از پروژه بزرگ آسیا به نام Regional Economic Integration یا یک پارچگی اقتصادی در آسیا، و این بخشی از او است و یک پروژه بسیار بزرگی است که از سال 1990 تا امروز جریان داره، ولی هنوز تطبیق نشده و به خاطر بعضی مشکلاتی که در اینجا وجود داره. آنچه که شما گفتین که در تقریبا حدود 10 تا 11 میلیارد دلار مصرف داره و افغانستان از اینجا از چند نگاه برایش های اهمیت داره. اولی که افغانستان حق ترانزیت میگیره، در سال 400 میلیون دلار از بابت ترانزیت گاز از ترکمنستان به کشور هندوستان و پاکستان حق ترانزیت 400 میلیون دلار، و تقریبا برای چیزی در حدود 12 هزار نفر برایشان جای کار ایجاد میشه. و همچنان افغانستان سهم گاز خود در سالی تا دو میلیارد متر مکعب تن در سال سهم افغانستان است، که البته در سالهای اول از 500 میلیون تن شروع میشه به 1.5 میلیارد تن و بعد به 2 میلیارد تن، بخاطر که افغانستان نیاز است که بعضی زیر ساختارهای خود برای جذب گاز پیش آماده بکنه، و با بقیش 12.5 و 12.5 هر هندوستان و پاکستان هر کدام 12.5 میلیارد متر مکعب تن گاز اونا دریافت میکنن، که در مجموع میشه 27 میلیارد تن. و این برای 30 سال هر سال 27 میلیارد تن گاز از زمین پایپلاین به کشور هندوستان و پاکستان. این پروژه برای 30 سال است. این پروژه برای 30 سال است. فعلا برای 30 سال است و هر سال، و این قابل گسترش است. ظرفیت ای از 27 میلیارد تن تا 33 میلیارد تن قابل یعنی افزایش ظرفیتش وجود داره، ولی فعلا تا 30 سال صحبت ها جریان داره. آنچه که بسیار مهم است برای افغانستان، اول خب در حدود سالهای اول تا 500 میلیون تن ما گاز دریافت میکنیم و 400 میلیون دلار پول حق ترانزیت دریافت میکنیم، ولیکن اگرچه که سهم ما از نگاه بین‌المللی بیشتر از این است، چیزی در حدود، اگر اشتباه نکنم، در یک از جزئیات از این تاپی ما را خواندم که افغانستان به خاطر نداشتن زیرساختارها و به خاطر نداشتن ذخیره‌هایی که گاز بتونه جذب بکنه، مجبور میشه که سهمی از خود، بخش سهم خود به هندوستان و پاکستان بده. بدهد یا بفروشد؟ بدهد، از ناچاری بدهد. چرا بدهد؟ به خاطر که گاز وارد میشه. بله، گاز که میاد، گاز قطع نمیشه، گاز استاپ نمیشه، گاز روان است. اگر افغانستان توان جذب داره مثل هندوستان و پاکستان، پایپلاینش جور است، ذخیره‌گاهش جور است، کلیجه جور است، میتونه سهم خود بگیره. هیچ مشکل نیست. فکر میکنید این مشکل تا چه زمان ادامه خواهد داد؟ خب، حالا ما پروژه قرار بود در سال 2015 عملی شود، خب نشده. در سال 2018 انتظار میره که عملی شود. باز بحث‌های تکنیکی در جریان داره که 21 کمیته تکنیکی سر از کار کردن، جلساتی در حدود فکر میکنم 8 یا 9 جلسه بین سران بوده، و بحث‌ها بسیار زیاد جریان داره سر کنسرسیومی که کدام شرکتی فرانسوی یا انگلیسی به این کارهای زیر پیش ببره جریان داره. ولی آنچه که بسیار مهم است برای افغانستان، در حکومت گذشته متاسفانه به پروژه تاپی، اگرچه که
امضای شرایط جمهوری کرزی در سال 2010 انجام داد، ولی که چندان جدی سر از این موضوع کار نکردند. اگر کار میکردن، امروز ما ذخیره‌گاه های بزرگ میداشتیم، امروز ما توانمندی جذب گاز خود میداشتیم. حداقل از 500 میلیون تن در سال اول ما باید تا 4 تا میلیارد تن میتونیم، حداقل نیمی از سهم خود در حال حاضر با بعد از 10 سال از این پروژه بگذره، افغانستان تنها 20% حق خود میتونه دریافت بکنه. آیا شما دلیل این را دریافتید که چرا حکومت قبلی افغانستان راجع به پروژه تاپی بی میل بود و نخواست زیر ساختها را به خاطر ذخیره گاز بالاخره ایجاد کنه؟ مشکل در حکومت گذشته بود که مسائل اقتصادی اولویت برنامه‌های حکومت گذشته نبود. بحث‌های پروسه صلح، مسائل امنیت، حکومت بیشتر وقت خود و انرژی خود به این مسائل اختصاص داد و مسائل اصلی اقتصادی کشور به فراموشی گذاشته شد. اما آیا حکومت جدید افغانستان مسائل اقتصادی اولویت کاریش هست یا خیر؟ حکومت جدید در شروع کاریش با شعار اقتصاد محور پیش آمده و هدفش این است که امی برنامه‌های خود بر اساس پروژه های و یا پالیسی های بزرگ اقتصادی پیش ببره. و در قدم نخست ما سفرهایی که رئیس جمهور به ترکمنستان داشته، به چین داشته و موضوع امی بحث های اقتصادی که مطرح است و افغانستان در اینجا بسیار زیاد شریک میشه، موضوع رای لاجورد است و بسیار پروژه هایی که در طی 6 ماه از اگرچه که شروعش از حکومت قبلی بود مگم گسترش اما دیولوپش توسط حکومت جدید صورت گرفته که این باید ادامه داشته باشه که در آینده ما بتونیم یک دستاورد بگیریم. تشکر. آقای محسنی، کارشناسان اقتصادی میگن که با آغاز به کار این پروژه و با عملی شدن این پروژه در اخیر سال 2008 یا در اواسطش، روابط افغانستان با کشورهای منطقه به خصوص پاکستان و هندوستان گسترده تر میشه. شما هم با یه عقیده هستین یا خیریان که باسم کشورهای منطقه به خصوص پاکستان از اون سیاست دوگانه در قبال افغانستان استفاده خواهد کرد، البته در قسمت پروژه تاپی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض ادب دارم خدمت میهمانان برنامه و مردم افغانستان، شنونده های عزیز. در رابطه به انتقال ای پایپلاین یا پروژه تاپی، ما یک روز در کمیسیون مالی و بودجه تعدادی از مسئولین مربوطه را خواستیم و اینا یک سری معلومات را که دادن، قسمی که همکار ما فعلا که موضوع را مطرح کردن به می شکل که اگر این پروژه انتقال میشه، این بسیار این نفعی بیشتر اقتصادی به مردم افغانستان داره، اما از در قسمت اشتغالیابی هم در قسمت یزی که برای دولت افغانستان به صدها میلیون دلار در سال عواید میاره و تا همی سمیه گازی را که به مردم افغانستان چی میشه اگر ما ای را به انرژی تبدیل بکنیم، این تقریبا 3000 مگاوات برق میتونیم ما از تولید بکنیم که شما چنین ظرفیت در شرایط کنونی ظرفیت در شرایط کنونی نداریم و در این قسمت و مشکلاتی هم که ای چرا ای پایپلاین به تاخیر افتید، بسیاری رایزنی ها به ای بود که کشور ایران به ای تلاش داشت که این مسیر اونا از خاک خودشان اجازه بتن و از او طریق باید ای را انتقال بتن. اما این قرارداد قبلا عقد شده بود میان رئیس جمهور و سه رئیس جمهور دیگر کشورها؟ قبل از این ما میگیم برای شما که روی این موضوعات خیلی مشکلاتی وجود داشت، اما ای که باز هم روابطی کشورها روی موضوع چقدر میشه که مثلا گسترش پیدا بکنه، من فکر میکنم که حالا هر کشوری هر ملتی تلاش میکنه که روی منافع میشرخه و اینا اگر ای که منافعشان در وجود این پروژه دیده شد، من فکر میکنم که اونا روابطشان هم بیشتر خواهد روابط خوب برقرار خواهد شد، چون منافع در اینجا دیده میشه و در یک قسمت صرف در قسمت بخش امنیتی از این که تقریبا 7000 نفر به اصطلاح برای 7000 نفر در بخش امنیتی، یعنی سکیوریتی امنیتی از این در نظر گرفته شده که از مسیری که این انتقال میشه. اما وزیر پیشین معدن افغانستان گفته بود که بین 9 الی 11 هزار نفر به خاطر تامین امنیت اون مقدار پایپلاین که در افغانستان است نیاز است. خب این نظر به مو شرایط فکر میکنم که شاید تفاوت بکنه، خب بیشتر شوه یا کمتر شوه. یک پروژه بسیار خوبی است که
تقریبا اگر ای که تمام به اصطلاح کارهای ابتدایی از ای شروع شوه، این 4 سال بعد دیگه ای پروژه به کار آغاز خواهد کرد، در صورتی که مشکلاتی وجود نداشته باشه. از یک طرف ما شما میبینیم که نگرانی وجود داره از لحاظ امنیتی در افغانستان و پیدایش گروه های مختلفی که به نامهای مختلف خودی از ای یک نگرانی است، در قسمت از ای که چقدر ای پروژه عملی خواهد بود در افغانستان، و در این قسمت دولت افغانستان باید آخرین تلاش هایش به خرج بده به خاطری که بتانیم که ما ای حداقل اموز بخشی که مربوط به خاک افغانستان میشه ای را بتانن. اما که آیا دولت افغانستان اون ظرفیت داره که اون وظیفه که مربوطش میشه انجام بده یا خیر؟ دقیقا دارم، به خاطر از اینکه گروه های افراطی که به شاخه های مختلف تبدیل میشن دیگه میشن، اگر یا واقعا دقت بیشتر بکنن یا نمیتونن که امنیت افغانستان رو به مخاطره بیاندازن و بتانن که حداقل زمینه. امروز ما فکر میکنم که بزرگترین مشکلات مردم افغانستان نبود کار است، نبود اشتغال است. وقتی زمانی که با چنین برنامه های اگر در افغانستان تطبیق شود، زمینه کار برای مردم افغانستان پیدا شود، ما فکر میکنم که مشکلات امنیتی روز بمره. تشکر آقای پایان میخواد آمد. و آقای تکیمیار، یک نوع رقابت منفی میان افغانستان و پاکستان، میان پاکستان و هندوستان وجود دارد. یا آغاز به کار این پروژه میتونه این رقابت منفی را بالاخره کاهش بدهد یا خیر؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام خدمت شما و میمانای محترم شما و همچنان بینده های محترم تلویزیون آریانا. من شخصا خیلی امیدوار نیستم که پروژه بود عملی پیدا کنه. به سه دلیل مشخص. یکی از این دلایلی است که عملا یک پروژه به نام پیس پایپلاین یا ایران پاکستان پایپلاین از سال 1950 توسط یک ژورنالیست پاکستانی مطرح میشه و این پروژه امروز در بین ایران و پاکستان که همین گاز را که پاکستان نیاز داره ای را از ایران خریداری کنه، ایران عملا 2-3 میلیارد دلار مصرف کرده، تقریبا پایپلاین از سمت خود تکمیل کرده و یک و پاکستان کار شروع کرده، ولی نظر به مشکلات مالیش کمی به تعویق افتاد. دقیقا سهل‌انگاری پاکستان هم از این نقطه است که پاکستان اونقدر میل ندارد به خاطر عملی شدن این پروژه. ببینید نکته جالبی است که پاکستان خودش هم گاز داره هم نفت، اما به دو دلیل، یکی روز به روز نفوذش زیاد میشه، دوم امو تاسیسات صنعتی پاکستان روز به افزایش است، بنان به انرژی بیشتر ضرورت داره و این انرژی خود از ایران از این مسیر میگیره. بنان بحث توپیر من نمیفهم، هم میگی ما به واقعیت ها اشاره نمی کنیم بلکه در لابلای بحث ها خیلی خوشبینانه برخورد می کنیم. 25 سال از اولین بحث توپیر شروع شده ولی تا امروز هیچ کار عملی که نشان بده پروژه عملی است نشده. یک دلیل. دلیل دوم، گازپرون کمپانی دولتی روسیه تمام سیستم پایپلاین های کشورهای آسیای میانه رو تحت کنترل داره و اونا به این گپ موافقت ندارن، به این دلیل که یک پایپلاین نو جور میشه و به نوع کنترل انرژی منطقه از دست روس میبره که اونا به هیچ وجه در این عرصه موافقت ندارن و مطمئنا مشکل میسازن. اما آیا نیاز به موافقت روسیه ما داریم در شرایط کنونی با توجه بر این مسئله که اینجا افغانستان، پاکستان، هندوستان و ترکمنستان است نه روسیه؟ با توجه در معادلات کلان نظامی و سیاسی جهان قدرت اول آمریکا است ولی قدرت دوم روسیه است. با وجودی که روسیه آجندای کنترل جهان نداره در سیاست خارجی، اما منطقه خود بخصوص بزرگترین سکتور اقتصادی شوروی انرژی است و انرژی منطقه که قبلا به نوع کنترل مستقیم داشت هنوز هم کنترل داره. بنابراین روسیه یکی از سهامدارای جدی در منطقه است و با تمام توان کوشش میکنه که کنترل انرژی منطقه را داشته باشه. نکته سوم، ما 25 سال از بازم روی تاپی بس میکنیم چون اول هم طرح از افغانستان نبود، پاکستان گاز نیاز داشت رفت به ترکمنستان و این بحث مسیر افغانستان مطرح شد که ما همیشه در حاشیه بودیم. چینایی ها در طول 18 ماه میان قرارداد میکنن، پایپلاین ایجاد میکنن و عملا گاز
امروز که ما شما صحبت میکنیم به چین میره. میران اگر توپی عملی هم شوه با صورتی که ما بتونیم مشکل روسیه را برطرف بسازیم، ما بتونیم امنیت تامین کنیم، ما بتونیم 10 میلیارد دلار تجار خصوصی را تشویق کنیم که پایپلاین را بسازن، بعد از او باید این گاز بعد از موافقت و یا بگویم بعد از اقناع چین از این مسیر میره. بنان مشکلات اقدر زیاد است. من نمیفهم امروز در داخل قصر روی کدام از این مشکلات اساسی صحبت میکنن، یا هم یک نوع صحبت های دیپلماتیک است، همه کارا به شکل بسیار تشریفاتی صورت میگیره. پس شما اشاره میکنین که این 21مین نشست هم به مانند اون 20 نشست قبلی نتیجه آنچنانی نخواهد داشت با توجه به این مشکلات که شما اشاره کردین. نیاز اگر شما خواسته باشین یک بوتلاب بر ما خریداری کنین، پول نیاز داره. این بصرف از این پروژه 10 میلیارد دلار میشه، در حالی که افغانستان در حدود 80% پول خود، پول هزینه روزمره خود از بیرون کمک میگیره. آیا اونم تجار بین المللی و یا هم تجار افغانی و یا هم دولت افغانستان همین پول از کجا میکنن؟ در صورت در فرض از اینکه آسیایی یک مقدار پول قرار است بپردازه، بانک انکشاف آسیایی همین پروژه را تقریبا از ابتدا پیش گرفته، یک مقدار مصارف اداری و گپا میکنه، ولی بانک انکشاف آسیایی به هیچ وجه حاضر به این نیست که سرمایه گذاری روی ساختن از این پول کنه. مهمترین سهامدار بانک انکشاف آسیایی دولت ژاپن است که اونا به اساس قرضدهی پول مازاد ژاپن بانک ایجاد کردن و بانک هم با یک نوع اغراض خود در منطقه کار میکنه. اما یک چیز دیگر باید ما شما آقای حکیمیار در نظر داشته باشیم که ژاپن روابط خوب با ایالات متحده آمریکا داره، از طرف دیگر روسیه رقیب دیرینه ایالات متحده آمریکا است و حالا آمریکا میخواد اون انحصار پایپلاین که در دست روسیه است به نحو از آنها خارج بسازه. فکر نمیکنید که اون بانک انکشاف آسیایی بتونه در اینجا درمان شود برای مرض افغانستان در کل برای این مشکل؟ دقیق است. ما با شمارش مشکلات نام آمریکا رو به میان نآوردم. آمریکا یک کشوری است که ما بار دوش هستیم از نگاه اقتصادی و از نگاه نظامی و امنیتی. بنان آمریکا بسیار خوش داره که یک پایپلاین عملی شوه و در حدود 400 میلیون دلار پول بیاید به هزینه دولت تا مو 80-90% پولی را که امروز آمریکا به پلیس ما، به معلم ما، به سرباز ما میده ماششه، از اونها کمتر شوه که خیلی زیر فشار هستن. اما باز هم گفتم که بانک انکشاف آسیایی پول ساختن از این پایپلاین نمیده، فقط پول چی را داده؟ همو مطالعات و سروی هایی که شده، شاید هم کنفرانسی که امروز در جلسه است پول نان و چاشت همین مردم بده، اما تعهد 10 میلیارد دلاری مهمترین اصلی است که باید در این بحث ها گنجانیده شود. بله، تشکر آقای حکیمیار. بینید های عزیز، وقفه داریم، پس از وقفه برنامه نگرش همچنان ادامه دارم. بعد همه برنامه نگرش خوش آمدید. آقای رسولی، چرا ما خوشبینانه قضاوت میکنیم؟ چرا واقعیت ها را در نظر نمیگیریم؟ از آغاز این پروژه تقریبا 25 سال میگذرد اما هیچ اقدام عملی صورت نگرفته. بفرمایید. ببینید، چرا ما خوشبینانه هستیم؟ به خاطر که چاره ای نداریم که جز خوشبین باشیم. در قضیه تاپی افغانستان شاید بازیگر ششم یا هفتم باشه، اما اینجا چهار کشور است. اینجا چهار کشور است. چیزی که استاد گفتن یک مقدار تفسیره به ارتباط صحبت‌های استاد دارم که اصلا چرا تاپی شروع شد. در سال 1990 وقتی که امی جمهوری شوروی از شوروی جدا شدن، هر کدام استقلالیت خود داشتن، اینها دارای منابع بسیار عظیم بودند. ترکمنستان در جهان چهارمین ذخایر انرژی دنیا را دارد در گاز. نیاز داشتن که مستقلانه گاز خود به مشتری خود برسانند، ولی روسیه و قزاقستان اینا را همچنان زیر کنترل خود میخواست بگیرند. اینا دنبال یک راهی بودند که عظمی دنبال یک استقلال باشند، از وابستگی به شرکت‌های روسی نجات پیدا بکنند. بنابراین موضوع تاپی مطرح شد. در دوران بعد تا سال 1995 و بعد از او در دوران حاکمیت طالبا شرکی بحث بسیار جد گسترش پیدا کرد و حتی یک شرکت آرژانتینی آمد و این مدت مطالعات سروی ابتداییش انجام داد. تو زمان تا 6.7 میلیارد دلار اونا تخمین کرده بودن که این بودجه کار داره. و بعد از او باز موضوع اسامه بن لادن در افغانستان آمد و اصلا افغانستان کل دنیا تحریم کرد، بحث تابی بالکل متوقف شد.
و بعد باز از او با اومدن حکومت جدید یک شرکت انگلیسی آمد سروی مطالعات انجام داد در حدود 8 میلیارد دلار او تخمین کرد که این متضاد دارد. باز ایرانی ها آمدن گفتن افغانستان جنگ است نمیتونن ما از این طریق انتقال میدیم. باز بحث ها آمریکا وارد میدان شد گفت اجازه نمیتونم که ایران افغانستان نیاز داره به انرژی و در سال 2010 در نهایت امضا شد رئیس جمهور کرزی از طرف افغانستان و دیگر از طرف چیز در اشخابات رسمی امضا شد. کار امی است که نقشه ای است که فعلا وجود دارد و باز بحث های دیگه شد که نه مسیر ناامن است از هرات به قندهار و به این طرف به کویته و این طرف به طرف هندوز چیز ناامن است بیایم از طرف بریم فاریاب از فاریاب بریم طرف چیز و از اونجا طرف جلال‌آباد بیایم این مسیر دقیقاً از شمال مسیر طولانی تر امتر باز و قبول نشد و در نهایت امید در سال 2010 امضا شد و به خاطری 25 سال طول کشید. فروشنده کی است؟ خریدار کی است؟ فروشنده ترکمنستان است. گاز خود می خواهی بفروشه، نیاز داره که گاز یک مشتری پیدا کنه از دست روسیه خود نجات بده. خریدار کی است؟ هند است. خریدار پاکستان است. هند به سرعت در حال پیشرفت است، نیاز به انرژی داره. افغانستان در اینجا فعلا بازیگر نیست. افغانستان یک در قرارداد در شما در بانک انکشاف آسیا وقتی برین سوپلایر نوشته شده که ترکمنستان بایر یعنی خریدار نوشته شده افغانستان و هند و پاکستان، ولی در اصل افغانستان به عنوان یک مسیر ترانزیت است و از این یک منفعتی میبره. بله و در قانون مصرف که بر افغانستان میبره در مورد مصرف موضوع 6.7 میلیارد دلار که شرکت آرژانتینی گفت، موضوع 8 میلیارد دلار شرکت انگلیسی گفت، حالا موضوع 10 میلیارد دلار است. تماما بودجه این مسیر راه است، ولی کن بانک انکشاف آسیا از طریق پی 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 یعنی مشارکت سکتور خصوصی و عام و این قرار نیست که افغان ها انجام بده. این شرکت های مختلف دارش اخبار افغانستان نه اصلا بحث امیال پاکستان در موضوعی که تقریبا دو ماه سه ماه پیش در یک ماه پیش میکنم در اسلام آباد بود و کمیته استریم کمیته قبل از او بود، بحثا سر چی است؟ بیشتر سر کنسرسیوم یک بهانه پاکستان ایجاد میکنه سر از این کنسرسیومی که نه من شرکت فرانسوی رو قبول ندارم، شرکت فلان قبول دارم، بنزین دلیل بنزین. باز اینا بحث میکنن هندی که نه ما فرانسوی رو قبول داریم. یک بهانه جوی پاکستان است که سر از این مسائل بحثا بیشتر چیز میکنه که ولی این با بهانه جویی ها فکر میکنید ریشه گرفته از کجاست؟ ریشه گرفته از اون حرفی که چند نزد پیش آقای کیمیار گفتن که یک نوع قرارداد داره که ایران با پاکستان داره از اون است، یا اینکه در بازی های کلان پاکستان با سماله دست کشورهای بزرگ چون چین و روسیه قرار گرفته و نمیخوان که چونی یک بخش را اینطور من دقیق گفته نمیتونم که پاکستان در ذهن چی میگذره، من از ذهن پاکستانی خبر ندارم، ولی باور ما است که چیزی که استاد گفتن تا حدودی دقیق است که پاکستان خب به هر حال نمیخواد که انرژی به هند بره، یک گمی واقعیت است، یک رقابت است. ولی که از یک نگاه پاکستان تا به آخر نمیتونه ای پافشاری رو داشته باشه، چرا که تاپی یک بخشی از به سالا کریک است، کریک یا امو ساوت ایشیا اکونومیک انتگریشن یک دیس پاکستان نیست، یک بخش بسیار بزرگ یک منطقه یک کمربند اقتصادی در آسیا جور میشه که انرژی را از آسیای میانه به آسیای جنوبی بره، به خاطر که آسیای جنوبی امروز در دنیا بیشتر میز رشد اقتصادی که آسیای جنوبی داشتن از به مراتب از دیگر کشورها پیشه، اصلا در دنیا این طرف پیشرفت کرده، نیاز به انرژی دارن، آسیای میانه نیاز به خریدار داره، بنابراین این باید بیاید پاکستان تا امروز بهانه کنسرسیوم شرکت فرانسوی رو بگه سبا یک بهانه دیگه کنه تا به بعد نمیتونه این کار با فشار انجام بده، چرا که یک اجماع عمومی در آسیا وجود داره و چین در این قسمت یکی از رهبرای اجماع عمومی در این کمربند اقتصادی است و از یک طرف دیگه موضوع روسیه ببینید تا یک وقتی روسیه اینا را این مسائل بود که رقابت ها بسا بود، حالا روسیه خودش نیاز داره به مارکت، نیاز داره به گاز خود، موضوع تحریم به اروپا هست، موضوع بحث های دیگه هست، روسیه خود حالا نیاز داره به آسیای جنوبی که گاز خود رایی بکنه ایتره. بله تشکر. و بالا این موضوع بهم که افغانستان روزانه 14 میلیون متر مکعب سم به دست میاره، در خنای افغانستان اون ظرفیت داره که این را ذخیره کنه و بالاخره به مصرف برسانه؟ ببینید ما البته در شرایط کنونی با توجه به حرفای قبلی شما که گفتین بله در نه آمار دقیقش اگر به روزانه شما دقیق خبر ندارم، در سالی 27 میلیارد متر مکعب گاز از این پایپلاین تیر میشه، افغانستان در سالهای اول 500 میلیون متر مکعب گاز دریافت میکنه، در سالهای بعد یعنی 10 سال بعد
به 1.5 میلیارد میرسه و در 10 سال دوم یعنی 3 10 سال است. 10 سال سوم به 2 میلیارد میتونه مکعب کنه. برای 10 سال اول به آیا اون ظرفیت داره؟ افغانستان که ذخیره کنه بالاخره برای به مصرف رسانه؟ خب افغانستان متاسفانه آنچه که ما برداشت ماست متاسفانه این ظرفیت نداره. این ظرفیت خود افغانستان نداره، باید ایجاد شود. امی 10 میلیارد دلار بخش عمدهش در مسیر افغانستان مصرف میشه. به خاطر اینکه با وجودی که 1735 کیلومتر دقیق این مسیر راست. 1200 نمیفهم چقدر کیلومتر در ترکمنستان است، 735 کیلومتر در افغانستان است، 800 کیلومتر در پاکستان است و به هندوستان میره. هندوستان در حدود 50 یا 100 کیلومتر در مسیر خاک هندوستان. ترکمنستان تمام سیستم گازش منظم است. پاکستان منظم است، هندوستان منظم است. آنچه که نامنظم است در افغانستان است. بنابراین پول هنگفتی در اینجا ختم میشه. 4 کمپرسور بسیار بزرگ که این سرعت از این زیاد بکنه که گاز برسانه جور میشه. فکر میکنم یکیش دوتاش در تنها در افغانستان جور میشه. تمام این مصارف افغان ها نمیتونن. هیچ کدام شرکت افغانی را شما میدانید که پایپلان در دنیا جور کرده باشه. مجبور این کلش یک پروژه منطقوی است. افغانستان در مسیر رایی پروژه منطقوی است. آقای محسنی، یکی از مشکلات عمده فراراه این پروژه دقیقا ناامنی ها هست. در شرایط کنونی با توجه به اینکه مخالفان مسلح افغانستان با گذشته هر روز برای افغان ها و مردم افغانستان مشکل آفرینی میکنه، از طرف دیگر اون داعش در افغانستان سر کشیده و مردم افغانستان هم با گذشته هر روز قربانی میکنه، فکر میکنید که هرگاه این پروژه عملی شود نیروهای امنیتی افغانستان توان آن را خواهد داشت که امنیت این پایپلاین بالاخره تامین کنه یا خیر؟ خب ببینید، قسمی که پیشتر هم موضوع را مطرح کردیم، متاسفانه گروه هایی که در افغانستان شکل میگیرند یا گروه هایی که اینا در حقیقت اینا در دست دشمن های مردم افغانستان است و در دست کشورهای هستند که اونا نیت خوبی نسبت به افغانستان و مردم افغانستان ندارند و اونا واقعا این یک پروژه است که تقریبا یک بخش زیربنای افغانستان را تضمین میکنند و به همین اساس اونا هیچ وقت نمیخوان که افغانستان به یک سرحدی برسه که حداقل اونا بتونه که این مشکلاتی پیشتری را که استاد مطرح کردن که این تمام این 80% عوایدی که مثال باشه بودجه که در افغانستان به مصرف میرسه اینا خارجی ها تمویل میکنن و این پروژه یکی از پروژه هایی است که تقریبا این فیصدی این بودجه و این مصرف این میتونه که خودی از این عواید به دست بیاره و مردم افغانستان از این احتیاج و محتاجیت بیرون بروند. و نهایت من فکر میکنم که مشکلات در این شکل نیست که دشمن های مردم افغانستان نهایت تلاش میکنن که پروژه تطبیق نشود. اما ای که نیت دولت افغانستان چی است؟ من فکر میکنم که آخرین تلاش هایشان اینا به خط باید بتن که تا یکی زمینه مساعد شود که این پروژه از مسیر خاک افغانستان و از زمینه مساعد شود که این پروژه باید انتقال شود. اما آیا شما نیت دولت افغانستان تا کنون یا حکومت افغانستان تا کنون شما نمیدارید با توجه به این مسئله که شما چند لحظه پیش گفتن که ما در کمیسیون مقامات وزارت تجارت و در کل مقامات که کسانی که در این پروژه ربط دارن اینا رو خواستن به کمیسیون، آیا شما مفکورهشون رو در نیافتین که چه بود و چی میخواستن؟ آیا میتونستن امنیت در افغانستان در مسیر این پایپلاین تامین کنند یا خیر؟ ببینید، امور رقمی که پیشتر موضوع را مطرح کردیم که وقت زمانی که اگر این پایپلاین شروع میشه جدا از نیروهای امنیتی ما، این یک نیروی بیشتر از 7000 الی 12000 نفر در این به اصطلاح یک تشکیل جدیدی است که اضافه میشه و این را میتونن که تامین امنیت بکنن و دولت افغانستان هم علاقه داره که ایرا آماده بسازه و تامین امنیت بکنه این پروژه را که بتونه از این مسیر این پروژه انتقال بکنه. اما این که دولت قبلی را خود شما دیدین که حکومت قبلی متاسفانه بیشتری وقتش در بخشای سیاسی در افغانستان به مصرف رساند تا این که در بخشای اقتصادی یا مثلا متوجه می شدن یا ای که بیشتر توجه می کردن در این بخش های یا کار می کردن، همیشه یاد فکری از این بودن که باش که چین چی برنامه داره، مثلا آمریکا چی برنامه داره یا روس چی برنامه داره.
هنوز ما یک کشوری نیستیم به او سرحدی باشیم که ما بتونیم که این ابرقدرت ها را مثلا ما بتونیم مدیریت بکنیم. نه. اما دولت قبلی اگر در طول 13 سال بیشتر بالای زیربناهای اقتصادی افغانستان اگر یا توجه میکردن، امروز ما مثال وسیله دست را برای دشمنای مردم افغانستان از خود ملت ما نمیدادیم و علیه این ملت استعمال نمیشد و این کشور به این تباهی که روبروس نمیدادیم. تشکر آقای محسنی و آقای حکیمیار. امروز در شرایط کنونی در جهان جنگ گرم دیگر نیست، جنگ سرد است. اگر فرض بری بگیریم که شما امید ندارین که این پروژه عملی شود و فرض بگیریم که این پروژه عملی شد، خب آیا بعضی اوقات میتوند افغانستان از این پروژه من حیث وسیله فشار بر پاکستان هم استفاده کنه یا خیر؟ در کشورهای مختلف جهان مدل های هم وجود داشته که روابط اقتصادی تانسته ثبات سیاسی و امنیتی بیاره. یک مثال خوبش اتحادیه اروپا است. کشورهای اروپایی در حدود 400 سال با هم دیگر جنگیدن، ولی در آخر روز به خاطر کنسرتیوم مثلا نفت و زغال و ایجاد خط آهن کنار هم آمدن. امروز ما بهترین نوع حکومت داری را در اکثر کشورهای اروپایی میبینیم. در یک اتحادیه هستن مثل یک خانواده، کوشش میکنن به یکدیگر خود برسن. تقریبا اینا با مو فرضیه گرفته شده، اما واقعیت هایی که اونجا وجود داره خیلی زمانگیر است تا مشکلات. ببینید به طور مثال هند تا هنوز 67 سال بعد از تاسیس پاکستان، پاکستان از نگاه روانی قبول نکرده من یک کشور مستقل، همیشه در تلاش است که ثبات سیاسیش از بین ببره. تلاش هایی که در بلوچستان میکنن، مشکلاتشان در کشمیر. مثلا از جانب دیگه چین روز به روز توسعه زیاد پیدا میکنه، انرژی بیشتر ضرورت داره. چین خوش نداره که این انرژی به پاکستان هند بره، میگه به من بیایه، به خاطر که این انرژی گفتم من فعلا پایپلاین بین چین و ترکمنستان وجود داره. از جانب دیگه شوروی هم به خاطر توسعه امپراتوریش با نحوی هم در بود اوکراین اروپا را با انرژی خود فشار میده، هم بخوایم نخواهیم در تلاش ازی است که منطقه خود به نحوی حفظ کنند. بنان اینی واقعیت های عینی است که ما را در یک آسیب پذیری بسیار بالای قرار داده. هدف ما سوال این بود که هرگاه این پروژه عملی شد با توجه به این مسئله که همواره پاکستان بر علیه افغانستان از فشارهای استفاده کرد چون مهاجرین و بعض موضوعات دیگر، هرگاه این پروژه عملی شود آیا افغانستان من حیث فشار بالای پاکستان میتونه از این پروژه هم استفاده کنه یا خیر؟ من فکر کنم این سوال خود تا بارها و بارها جنرال نظامی پاکستان پیش خود چیشتن گپ زدن که همین قدر که ما هم به افغانستان فشار میتیم به خاطر رای ترانزیت که ما به کراچی داریم و همیشه هر وقت دلشان شد بسته میکنن، این بارها خودشان مطرح کردن بر خود و حتما سوالشان این بوده که شاید بله به خاطر جسورتی که افغانستان بتونه انرژی پاکستان کنترل کنه، مطمئنا در بدل از امنیت میخواد. و یک دلیلی که پاکستان نمیخواد و راههایی را به قطر یا کشورهای دیگه اسلامی خلیج فارس باز میکنه که امکانات انرژی و نفت خود از اونجا بگیره، یا با ایران در یک تلاش است. مثلا چند روز پیش عربستان سعودی میخواست یک ائتلاف کشورهای سنی مذهب ایجاد کنه به ضد ایران که در اوج پاکستان با وجود وفاداری بسیار زیادش به عربستان سعودی از او منکر شده. یعنی به این معنا که پاکستان خیلی خوب میفهمه که کار به دست ما نته که فردا ما در بدل از او عالی فشار امنیت خود بخوایم، یا هم از پاکستان بخوایم که در کشور ما مداخله نکنه، یا ما بخوایم که ما میخوایم سر بند کنر خود مثلا بند آب برق ایجاد کنیم به خاطر زراعت خود. این گپا را همیشه محاسبه شده پیش از اون. بله. پس افغانستان با توجه به این مسئله اگر بخواه از این پروژه من حیث فشار استفاده کنه، رای دیگری وجود نداره، چون همه پاکستانی ها این موضوعات در بر گرفتن و میدانن پس از او این پروژه رن و بالاخره آغاز به کار میکنه. چین، ترکمنستان بازار خود به چین باز کرده، ایران هم گاز کافی داره که به پاکستان و به هند بفروشه، حتی همی پایپلاین قرارداد ابتدایی با هند انجام داده، همچنان با بنگلادش. اینا مارکت های بسیار زیادی هستن و همیشه ببینید در سطح منطقه کلی در تلاش ازی است که منافع خود بگیره. ببینن دولت مردای افغانستان پس چی کار کنن؟ این مهمترین سوال است که باید همیشه اینا از خود پرسان کنن که با استفاده از این موقعیت ما پایپلاین تر شدن خیلی مهم است.
کدام راه ها را ما پیدا کرده میتونیم که همین مسیر سرعت ببخشه، حداقل دمی نان کلان منطقه یک لقمه هم نصیب ما شوه. این مهمترین هدفی است که باید اینا با همی پیچیدگی منطقه. بله، اما فکر میکنید که آیا دولت مردان افغانستان چون این کار را کرده بتانن از این منطقه یک لقمه نان به دست بیارن یا خیر؟ ببینید، همینطور که دوستان ما یادآوری شدن، حکومت آقای کرزی یکی از ناکامی های بسیار زیادشی بود که نتانست کشور را در سطح بسازه که ما از گدایگری از کشورهای بیرونی خلاص شویم. اما ما و شما یکی از راهش حکومت کلونی در 6 ماه نتانستیم کابینه خود ایجاد کنیم. بناهن به نظر ما انتقاد کردن روی کابینه نو یک بود قضیه است، ولی ما به توانایی های حکومت نشان میده. دقیق است، این ناتوانی هایش نشان میده. اما ما تا جایی که شخصا از دکتر اشرف غنی آگاهی دارم و همچنان از دکتر عبدالله، هر دو از اینا میفهمند که استقلال اقتصادی ما مهمترین فاکتور به خاطر ثبات سیاسی ما و امنیت دراز مدت ماست. و ما امیدوار هستم که اینا بتانن تا 3-4 سال آینده این پروژه را عملی بسازن، اما امکانش بسیار ناچیز است. بیننده های عزیز، وقفه داریم، پس وقفه برنامه نگرش همچنان. بعدامه برنامه نگرش خوش آمده. تاقای رسولی، بجز از ناامنی موانع دیگر سر راه عملی شدن پروژه تابی کدام ها است؟ ببینید، ما بازم یک بار دیگه میگم افغانستان در اینجا بازیگر اصلی نیست. دلیل این است که 21 کار کمیته رهبری ازی جور شده در کشور مختلف. چیزی که ما خبر دارم خب 21 میشه در کابل است، بقیش یا در ترکمنستان بوده یا هند بوده، 20 در پاکستان بوده. بنابراین ما باید چیزی که پیشتر استادم گفتن، عظمی جنجال های منطقوی، عظمی تو برنامه های توسعه منطقوی تلاش کنیم که یک لقمه نان ما بگیریم. کل گپ همیست، ما باید میکانیزم و برنامه داشته باشیم. بله، اینا را ما باید کار خانگی خود انجام بدیم که ما تا 4 سال دیگه که این پروژه حالا عملی میشه نمیشه، تا 10 سال دیگه عملی میشه نمیشه، ما چی کردیم؟ ما چی میکنیم؟ پروژه 10 میلیارد دلار بودجه کار است، 10 میلیارد بانک توسعه آسیایی نمیده، 10 میلیارد نیاز است که این رهبری میکنه از طریق مشارکت سکتور خصوصی عامه. سکتور خصوصی در افغانستان میان، کشورهای مختلف، شرکت های بزرگ بین المللی میان، کسانی که تخصص ایجاد پایپلاین دارن. مگم حکومت افغانستان باید زمینه برای اونها ایجاد کنه، موضوع برقشان، موضوع زمینشان، موضوع مسئولیت سرمایه‌گذاریشان و و صد کار دیگه. به جایی که ما فکر بکنیم که روسیه چی میکنه، ایران چی میکنه، چین چی میکنه، هند چی میکنه، پاکستان چی میکنه، اینا به ما ارتباط نمیگیره. ما توانمندی گبارم نداریم که با دخالت بکنیم. بیاین خود چی میکنیم؟ همین مسیر هرات و قندهار، همین مسیر را که میه، در اینجا ما چی کردیم؟ چی کار میکنیم؟ ما زمینی همی کسا چی مشکل داریم؟ مشکلی با ذخیره‌گاه های بزرگ باید داشته باشیم، یک طوری باید برنامه‌ریزی بکنیم که از همی گازی که ما میگیریم لااقل ظرفیت توانمندی خود بالا بریم، گازی بیشتر بگیریم و ادعا بکنیم که افغانستان اگر بر اساس برنامه 500 میلیون تن ضرورت گفته شده بوده، حالا ما میتونیم به 1 میلیارد تن دریافت بکنیم، ذخیره داریم، انرژی داریم، چیز میتونیم جذب بکنیم. سکتور خوش سرمایه‌گذاری کرد، سر این گوای مهم باید فکر بکنیم. وقتی که گاز از ترکمنستان امو پایپ باز شد، دیگه افغانستان سهم خود میبره، سال 400 میلیون دلار ترانزیت میگیره و سال در حدود 500 میلیون دلار فعلا. پس اشاره شما بر این است که باید حکومت افغانستان، در کل دولت افغانستان، باید اون وظیفه‌ای که مربوطش مشهور انجام بده، نه در بازی های بزرگ. در بازی های بزرگ در آسیا افغانستان کاری نیست، گبی نداره چی بگه. یعنی ما میتونیم با رقابت با روسیه، بین جنجال و بحثی که بین ترکمنستان و قزاقستان روسیه است، آیا ما توانمندی بحثایی رو داریم که ما ترکمنستان اگر سهم افغانستان سالانه در حدود 1 میلیون تن گاز به ما سهم داره میتونه، اگر یک دفعه کم کنه اینجا گاز به 100 روپیه میرسه، ما کل ما جنجال ما بالا رسه. اینی قدر ضعیف هستیم، باز بیایم خود بحثای کلان شرکت بکنیم و بکنیم، کار خانگی خود انجام بدیم. حکومت رئیس جمهور اشرف غنی، حکومت وحدت ملی وقتی ادعا میکنه حکومت داری اقتصاد محور هست، اقتصاد محور به چی معنا؟ شما باید شرایط خوبی را ایجاد بکنید که سرمایه گذاران بیان. وقتی که امین مسیر طولانی 800 کیلومتر در این مسیر وجود داره، هزاران فرصت شغل ایجاد میشه، هزاران فرصت سرمایه گذاری ایجاد میشه، به شرطی که شما زمینه را ایجاد بکنید. اصلا بحث امنیت فعلا اصلا کنار میگذاریم، حکومت همین بحث امنیت فعلا کنار بذارید، در کارهای خانگی حکومت داری خوب که ادعا میکنه که ما حکومت داری خوب میکنیم چی میکنیم؟
موضوع زمین، موضوع مسئولیت سرمایه گذاری، موضوع برق، موضوع چی، موضوع و و و صد جنجال دیگه دارن که اینا رو حل بکنن. تشکر. و ما بتونیم یک سهمی از زمین جنجالای منطقه‌ای رو ما ببریم. بله. آقای موسینی، با توجه به عمل کرده حدود 7 ماه حکومت جدید، چقدر باور دارید که این حکومت جدید افغانستان بتواند کار خانگی خود، کار خانگی که از پروژه تاپی برش داده میشه، ایره به صورت صحیح و درست انجام بده؟ خب در این قسمت اگر بیشتر دقت بکنیم، من فکر میکنم که از ضعف و ناتوانی حکومت قبلی بود که فعلا حکومت فعلی را آورده بالا یتبام یتوم مثلا نشانده. وقتی زمانی که شما عملا دیدین وقتی که انتخابات ریاست جمهوری برگزار میشه، در تمامی خزانه حکومت اصلا 1 میلیون افغانی هم باقی نمیمانه. تمام این مافیای اقتصادی، هرچی که سرمایه که از بیرون داخلی که به وجود می آمد، این به غارت بردن. وظیفه مجلس نمایندگان اینجا چی بود؟ نظارت از عمل کرده حکومت؟ خب ببینین، من فکر میکنم که حکومت و نحو از آنها نقش قبلی نداشتن؟ ببینین، حکومت قبلی چرا نداشتن؟ حکومت قبلی با پارلمان اصلا اینا هیچ وقت یک دیدگاه مشترک نداشت که اینا به عنوان نیاز هم نیست که دیدگاه مشترک باید داشته باشن. دو قوه که باید اینا مشترک کار میکردن، میتونستن که اینا بیشتر سهولت ها را به مردم افغانستان به وجود میاردن. اما در این قسمت شما عملا دیدین که حتی به سرحدی که پارلمان میخواست که جلوی چنین فساد را در داخل نظام بگیره و یکی از وزرای کابینه که تعدادی از وکلار در داخل پارلمان اینا را اتهام علیشان وارد کرد و کلی از این برنامه های سیاسی بود که به نحوی میخواستن که صدای پارلمان خاموش بکنن. مشخصا برای این بهم، آیا حکومت جدید با عمل کرد هفت ماه، حدود هفت ماه خود میتونه وظیفه خود انجام بده یا خیر؟ به باز هم منتظر حکومت بعدی باشیم که اون کار خانگی حکومت های گذشته انجام بده؟ ببینین، حکومت فعلی من فکر میکنم که اینا به چالش و مشکلات زیاد اینا رو بروستن. شما میبینین که این خودش یک ضعف و ناتوانی است که تا هنوز نتونستن که یا مکمل کابینه را معرفی بکنن و ولایات که از طریق سرپرستا اداره میشه ایره بتونن که این مشکل را رفع بکنن. من فکر میکنم که اگر یا بتونن که از این مشکلات عبور بکنن و قسمت بقیه کارهایشان بیشتر در بخشای اقتصادی و زیربناهای اساسی افغانستان معطوف بکنن، این موثر خواهد بود. آقای کیمیار، با چی پلان و با چی برنامه های ما میتونیم از این پروژه بزرگ اقتصادی منطقه‌ای میتونیم یک لقمه نان برای مردم افغانستان با شما به دست بیاریم؟ آقای رسولی بسیار خوب اشاره کردن، ایجاد روابط خوب با کشورهای منطقه یک پروسه دراز محور است، یک دراز مدت است. ما نمیتونیم دفعتن اعتماد بین پاکستان ایجاد کنیم یا روسیه را دوست خود بسازیم، اما آنچه که مهم است این است که ما در دو بود باید کار کنیم. یک، در بود بین المللی کنشگرای منطقه‌ای را کوشش کنیم روابط خوب امرایشان داشته باشیم و بخصوص نشان بدهیم که ما میخواییم مفید باشیم برای شما، نه مضر. امروز همیشه افغانستان منیسی جایگاهی که از اوجه تریاک صادر میشه هم به پاکستان، هم به ایران و هم به کشورهای خاور آسیای میانه و در این زمان ما اسلامگرایی به نوع مشکلات امنیتی صادر میکنیم. ما باید در تلاش ازی باشیم که در داخل و در بیرون رابط خوب داشته باشیم، کوشش کنیم چیزای خوب هم برای همسایه ها بتیم، در این زمان در داخل روی تاسیسات مختلفه که نیاز است به خاطر رشد اقتصادی کار کنیم که از او جمله دوستان ما خوب اشاره کردن، بحث ذخایر آب است یا سرکسازی است یا برق است و یا هم امنیت است در منطقه، که اینی مواردی است که ما باید حداقل آمادگی داشته باشیم تا اگر روز سر ما صدا میشه ما بگوییم بله ما اینی امکانات داریم، از قبل روش کار کردیم، یا حداقل متخصص انجینیر متخصص همین بخش چند آقای که میاره. اما ما شما اقتصاد کافی نداریم که این همه موضوعات انجام بده، در این مرحله چه باید کنیم؟ دقیق از ما از در طول تاریخ افغانستان که در 100 سال گذشتن ببینین، ما همیشه به نوع کشورهای دیگه ما را کمک کردن که ما
اما دولت خود پیش بردیم. بنابراین این واقعیت ماست. در این زمان همی کمک را که فعلا کشورهای بین المللی دارن در ارتباط به ساختن افغانستان، اینمی امکانات باید قسم هزینه گذاری شود که در جای با ثبات تر باشه. اینی رایش است. ما حداقل با مو امکانات ناچیز خود باید ما بودجه را قسم تنظیم کنیم که پایداری بیشتر داشته باشه. تشکر آقای کمیار و آقای محسنی و آقای رسولی از حضورتان در بحث ما. بیننده های عزیز تشکر از شما هم تا برنامه بعد شما را بعد بینیم.